درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. در خدمت جناب آقای امیرفرشاد ابراهیمی هستم در خصوص افشاگری‌هایی که ایشون چند سال دارن انجام میدن و اخیراً یه شتاب گرفته، میتونم بگم این افشاگری ایشون. میخوام باشون یه گفتگویی داشته باشیم که ببینیم انگیزه‌شون چیه و تا الان چه چیزایی تجربه کردن. میریم پیش آقای ابراهیمی. امیر جان درود بر شما. درود بر شما. سلام افشی جان، قربانت. امیدوارم که حالت خوب باشه و خیلی خوشحالم که واقعا لایق دونستی من دوباره بیام در برنامه‌تون و بتونم با همیهنای عزیزمون صحبت کنم. اختیار داری، سپاس از اینکه وقت گذاشتی. میدونم خیلی هم سر شلوغه و برای این گفتگو عرضم به خدمتت که خب خیلی تا الان میگم به نظر من که واقعا شتاب گرفته و فکر میکنم که انگیزت انگار دو برابر شده، چند برابر شده برای این افشاگری ها. دو سه تا سوال هست که حالا در ادامه برنامه ازت میپرسم. مثلا میخوام بدونم که منابع در خب خیلی سوال هست که آقا این مثلا این اطلاعات از کجا در دست ایشون میاد و اینم که خب به هر حال انگیزه شما اصلا چی هست از این افشاگری ها؟ ببین، اول انگیزه رو بگم. انگیزه که خب همون انگیزه‌ایه که هممون داریم، همون انگیزه‌ای که شما از اپوزیت داری، همون انگیزه‌ایه که همه اینجا دیگه باید خود تعریف دوگانه بکنیم. اپوزیسیون واقعی و مخالفین واقعی جمهوری اسلامی دارن و ما اینی که میخوایم هر کی به سهم خودش مبارزه بکنه با جمهوری اسلامی. یک کسی هست تمام توش و توان خودش رو میذاره. در همین 60-70 روز میبینیم ایرانیای شریفی رو که واقعا خواب و خوراک ندارن، تمام توش و توانشون رو گذاشتن در کف خیابون در خارج از کشور، دارن شعار میدن و احساس میکنن یکی از بهترین راههای مبارزه با جمهوری اسلامی اعتراضات خیابونیه که قطعا هست. بخشی دیگه از دوستان رو میبینیم مثلا در شبکه‌های اجتماعی، واقعا میشه گفت، حالا به معنی بعدش نمیگم، به معنی خوبش، توی مثلا شبکه‌هایی مثل کلاب هاست، جای دیگه رخت خواب انداختن، اصلا صبح تا شب دارن اونجا صحبت میکنن. بخشیشون اینو و احساس میکنن که این پژواک صدای بچه‌های داخله و باید مبارزه کنن. خیلی هم خوبه. بخشی دیگه ای حالا دوست دارن که مثلا در زمینه‌های دیگه بنویسن، کار کنن و اینها. من حقیقتا احساس میکنم تنها کاری که بلدم، یعنی واقعا علیرغم همه کارهایی که کردم، تنها کاری که بلدم در خارج از کشورم دیگه میشه گفت آب دیده شدم و هم چکش خوردم، هم فوش خوردم، هم تشویقم کردن، همه این هم هست. همین افشاگری علیه بازوهای جمهوری اسلامی و علیه جمهوری اسلامی به یه دلایلی که خیلی طولانی میشه اگه بخوام توضیح بدم. در برنامه قبلتون گفتم و خیلی ممنونم، خیلی دیده بودن برنامه رو. من احساس کردم که حالا بعد از اینکه سرکوبگرها رو معرفی کردیم، بعد از اینکه قضات فاسد رو معرفی کردیم، بعد از اینکه واقعا به واقع میشه گفتش که یه جورایی 20 و چند سال الان بدون چیز، یعنی نمیخوام تعریف از خود بکنم، زندگی و عمرم گذاشتم روی این داستان. اطلس کارگزاران جمهوری اسلامی هست. حتی خودم بعضی موقع مثلا چیزایی یادم میره، مثلا واقعا مثلا چند وقت پیش یادم رفته بود که سردار نقدی مثلا متولد کجا، سرچ میکردم تو اینترنت، دیدم مثلا مقاله 15 سال پیش خود من اومده بود که مثلا نقدی کیه و چی و اینا. ولی الان احساس میکنم به یه جایی رسیدیم که خب دیگه هر کسی که میخواست بدونه داخل کشور چه خبره میدونه. هر کی میخواد بدونه جمهوری اسلامی به معنای واقعی کلمه، شاید حرف بد نباید تو برنامه شما زد، کثافت واقعی میدونه دیگه. اونی که دیگه هنوز نفهمیده که مثلا بر فرض مثال چه میدونم مجتبی خامنه‌ای، علی خامنه‌ای، نم قالیباف آدم پوفیوزیه، واقعا معذرت میخوام دیگه، پس دیگه از اینجا به بعد تلاش بیهوده است. یعنی میخواست بدونه و بفهمه تا الان فهمیده بود. ولی این وسط ها یک داستانی پیش اومده که به گفته، حالا من خودم همچنان تا حدودی بچه مذهبی میدونم، خدا بیامرزتش، مانو که خدا بخشی،
یک حرفی خدابخشیان، مانوک زده. خدابخشیان، بله. بله مانوک خدابخشیان یه حرفی زده که اصلا همه ما باید من نوشتم اینجا زدم گوشه کامپیوترم، برم عقب شاید ببینید، یادداشت گذاشتم واسه خودم. گفته اگه جمهوری اسلامی خارج از کشور از بین نبریم، جمهوری اسلامی داخل کشور به هیچ وجه از بین نمیره. این حرف رو واقعا باید با طلا نوشت، یعنی اصلا باید بشه مانیفست همه کسایی که خودشون رو مخالف جمهوری اسلامی میدونن. من از اونجایی که شروع کردم حمله کردن و بی آبرو کردن، یعنی اصلا هیچ ابایی ندارم، آبروی یک دزد رو بردن که دیگه خجالت نداره. من از اونجایی که شروع کردم یه سری از همین دزدها رو در کشور امارات و این ور اون ور بودن شروع کردم اینها رو رسوا کردن، اصلا وحشتناک دیدم مربی تیم ملی، نمیدونم همین آقای وریا غفوری مربی، دیدم یه تیمی، آقای علی دایی فلان هنرپیشه، نه فلان مولتی میلیاردر و خیلی از آدمایی که متاسفانه ما فکر میکردم، من خودم فکر میکردم که در خارج از کشور آدم حسابی هستند و استقصدارن، زنگ میزنن که چقدر مثلا، حالا نمیخوام مثال بزنم، مثلا شما مثلا از من تعریف کردیم، اصلا واقعا هر کی این روزا از من تعریف میکنه من لرزه بر اندامم میفته، میگم خدا به داد برسه. زنگ میزنم مثلا میگن چقدر کار خوبی داری میکنی، خیلی خوبه، دست درد نکنه، ولی فلانی خودیه، میشه مثلا اینو ننویسی، این اینجوری، بعد میگه آقا این دزده، بعد میگن اولا که باور نمیکنن که دزده، بعد خدمت شما عرض بکنم که آخرسر میگن حالا دزدی هم که نبوده، اختلاس بوده. اگه اجازه بدید همینجا ما بحث رو ببندیم، بریم به سال 74-75. حالا خیلی ها شاید خوششون نیاد، من از گذشتم بگم، خیلی هم دوست دارن، به من میگن چرا نمیشینی خاطره تعریف کنی. سال 75 اولین دزدی که در دوره حالا رهبری خامنه‌ای و میشه باید گفت اولین دزدی که یه جوری در جمهوری اسلامی شد، اختلاسی بود که به قول خودشون 123 میلیاردی رفیق دوست بود. اون موقع خود همین بچه حزب اللهی ها و اینا، روزنامه سلام هم یکی از روزنامه هایی بود که همه میخوندن، حالا بعداً شد مال چپی ها و اینا. من یادم میاد ما تو مسجد فائق تهران نشسته بودیم، هم انصار حزب الله تازه راه افتاده بود، آقای حسین علاکرم روزنامه آورد و گفتش که رفیق دوست رو گرفتن و دزدی کرده و اینا. بعد ما گفتیم چیکار کرده؟ من روزنامه رو خوندم، بعد بچه ها گفتم اختلاس یعنی چی؟ گفتم نمیدونیم. بعد گفتم میگه دزدی نکرده؟ گفتم مثلا این اختلاسه چیه؟ خلاصه این آقای حسینی اخلاق در خانواده که مجری تلویزیون بود، این امام جماعت اون مسجد بود، ما رفتیم بهش گفتیم آقا اختلاس یعنی چی؟ گفت اختلاس یه برداشتن پول بیت الماله بدون اجازه. بعد خندم گرفت، گفتم برداشتن پول بیت المال بدون اجازه، خب میگه دزدی نمیشه؟ گفت چرا؟ ولی اینو چون آدمهای عادی نمیتونن انجام بدن، معمولا کسانی که دسترسی دارن به بیت المال میتونن انجام بدن، اسمشو گذاشتن اختلاس. یعنی فقه مزخرف شیعه برای دزدی کارگزاران خودش هم اسم گذاشته، دزدی نیست، این اختلاسه. به جرئت میتونم بگم از همون زمان من با این اسم اختلاس مشکل داشتم. آقا کسی که پول برداشته دزده. آقای محسن رفیق دوست و برادرش دزدی کردن از بیت المال، جمهوری اسلامی ولی نمیگفت. بعد تا این داستان ادامه پیدا کرد به دادگاه کرباسچی. به دادگاه کرباسچی دیگه حالا ما خود سن سالمون هم خود بیشتر شده بود و من تو روزنامه کیهان اون موقع، به قول بچه‌ها دلتون نخواد، کیهان آقای شریعت مداری و مهدی نصیری مطلب می‌نوشتم. اونجا من یادم میاد که خیلی تاکید داشتن نگید دزدی، بگید اختلاس کرده رفیق دوست، آقای کرباسچی اختلاس کرده. ما هیچی نگفتیم و خب شروع کردیم. تمام توش و توانم رو من اون موقع میگذاشتم. یه نشریه هم داشتیم
خیلی ها یادشونه، الان شاید بیشتر حفظ بخورن البته تا یادشون بیاد، به اسم یا لساوات الحسین. تا تونستیم اونجا نوشتیم که دزده، کرباسچی دزدی کرده و این دزده، و این رو تا اونجایی که میتونستیم پخش کردیم. و تو روزنامه ها من شروع کردم نوشتن و خیلی هم صدا کرد. همون موقع یادم میاد از دفتر ریاست جمهوری زنگ میزدن، خود همین آقای احمد جنتی که هم امام جمعه تهران بود و هم یه جورایی میشه گفت متولی انصار حزب الله بود، هی به ما میگفت نگید دزدی، اختلاسه. من فهمیدم که یک میشود گفتش که تلاشه یا کلاه شرعی بگیم، کلاه شرعیه که همچنان هم از تهران تا واشنگتن و لندن ادامه داره و همه دارن میگن نگید دزدی، اختلاسه. خلاصه ما انقدر انجام دادیم. دادگاه آقای کرباسچی یه تیکاش هم براتون فرستادم، نگاه کنید. اون ردیف دوم سوم من نشستم اونجا. کرباسچی رو مجبورش کردیم که این اومد تو دادگاه گفت من دزد نیستم، من دزدی نکردم، من اختلاس کردم. من دزدی نکردم. توضیح بدید که اختلاس نیست. متهم نکنید مدیرا رو به دزدی، به نفع نظام نیست. وقت میگن اینی که اینقدر خدمت کرده دزد، وای به حال اونایی که هیچ کاری نکردن. مستخدم اتاق منو بردن برای اینکه اختلاس منو کشف کنن. همین ما اینو تو من کتابی اون موقع نوشتم به اسم ژان والژان کرباسچی که خب دادگاه محکوم شدم. آقای هاشمی رفسنجانی و آقای کرباسچی شکایت کردن از من. بعد شب دادگاه گفتن که ما از شکایتمون میگذریم ولی مدعی العموم. خلاصه اون موقع یادم میاد چیزی به 1,000,000 تومان واقعا پولی بود اون موقع. منو به 1,000,000 تومان جزای نقدی و 20 ضربه شلاق متهم کردن که خنده‌دار. این شلاقه رو نزدن بهم تا زمانی که من رفتم زندان، یعنی 8 سال بعد. گفتن تو 20 ضربه شلاق هم داری. گفتم چرا همون موقع نزدید؟ موقع خوب انصار حزب الله بودم نمیزدم. بعد خلاصه این تلاش انجام شد تا اینکه ما یه روزی کتاب سعید حجاریان اگه بخونید تو پاورقیش اشاره کرده به این قضیه. نشسته بودیم تو نماز جمعه تهران، دانشگاه تهران برگزار میشد اون موقع که مقابل دانشکده ادبیات تهران یه مجسمه‌ای داره، مجسمه فردوسیه. بچه‌های تهران، بچه حزب اللهی تهران به اونجا میگفتن زیر متکا. اگه اون مجسمه فردوسی رو نگاه کرده باشید یه متکا و بالش‌های خیلی حقی هست پشتش، خیلی قشنگ. ما همیشه اون زیر میشستیم. زیر نشسته بودیم، داشتیم خطبه آقای هاشمی رو گوش میدادیم. آقای هاشمی شروع کرد. دادگاه کرباسچی حالا داشت برگزار میشد. یک خطبه‌ای گفت که خودشون هم الان خیلی ها، الان چه اصولگراها چه اصلاح طلبها بسیاری اعتقاد دارن که اون خطبه کلیدی بود و من احساس میکنم مانیفست یق سفیدهای حزب اللهی و یا میشود گفت مانیفست دزدی در جمهوری اسلامی. یعنی واقعا اگر بخوایم اسم اون خطبه رو یه اسم براش بذاریم، اون خطبه مانیفست دزدای خودی بود، مانیفست دزدای حزب اللهی بود. شروع کرد دفاع کردن از ابتدا از حضرت رسول و گفت حضرت رسول برای هر کدوم از زنان خودش یک خونه‌ای تهیه میکرد و اینا خونه داشتن چه در مکه و چه در مدینه و تا اونجایی که میتونست دفاع میکرد و معیشت خانواده خودش و اقتصاد خانواده خودش رو داشت و داشتن پول و سرمایه رو بد نمیدونست. خب این میشه گفت علنا با اون مانیفستی که شیعه ارائه داده از حضرت رسول که زهد داره، نمیدونم نون و نمک فقط میخورد، نمیدونم میرفت صبح تا شب بیل میزد، نمیدونم کلش رو تو چاه میکرد و اینا، این در جنگ بود. معلوم بود که هاشمی رفسنجانی میخواد حرف جدیدی بزنه و من همینجوری که با هم دیگه نشسته بودیم همه داشتیم گوش میدادیم. به یک باره من دیدم که از حضرت رسول و عدالت و بیت المال علی گریز زد به مدیران کشور، مدیرانی که در خدمت آبادانی کشور هستن و باید اینها رو ما به هر نحوی که هست از یک درجه از رفاه بالا نگه. من دیگه احساس کردم دیگه علنا بحث کرباسچیه، حتی یعنی حتی به خودم اجازه ندادم. حقیقتا هیچ وجهم پشیمون نیستم،
یعنی هر کاری پشیمون باشم از این کارم پشیمون نیستم. با بقیه دوستام صحبت نکردم، دیدم زمان میبره تا بخوام حتی اینا رو توجیه کنم. از مقابل همون دانشکده ادبیات پای برهنه آماده بودم که وضو بگیرم، پا برهنه دویدم و خودم رسوندم مقابل جایگاه و شروع کردم شعار مرگ بر غارتگر بیت المال. و خب دیگه وقتی که من رفتم بقیه هم 4-5 نفر دیگه اومدن. هاشمی هر چی اومد ادامه بده من نذاشتم، داد زدم و به قول آقای سعید حجاری هم که اونجا نوشته برای اولین بار در تاریخ جمهوری اسلامی خطبه های نماز جمعه تهران متوقف شد و من وایسادم شعار دادیم و بعد اومدن ما رو بردن و همه شروع کردن حمله کردن به ما. من یادم میاد که آقای یزدی، محمد یزدی که اون موقع قوه قضاییه بود، به من گفت موشک باران صدام نتونست خطبه های نماز جمعه رو قطع کنه، تو رفتی قطع کردی، برو هم کفاره بده، برو هم به تعداد نمازگزاران اونجا باید بری کفاره بدی، خطبه ها رو قطع کردی، انگار نماز رو قطع کردی. و من هر چی میگفتم هاشمی بزرگ ماست، هر چی که هست از یک دوز در حکومت اسلامی. خب نمیشه که ما یه بخش حکومت اسلامی رو قبول داشته باشیم، یه بخشش رو قبول نداشته باشیم. قوه قضاییه، قوه عدل جمهوری اسلامی به قول شما یکی رو گرفته میگه این دزده، الان تو زندانه. امام جمعه تهران اومده از دزدی که تو زندانه داره دفاع میکنه. آخه این که اصلا نظر عقلی مکسنس نمیکنه. و همین حالا بحث رو ادامه دادم تا همین امروز. یه سری افراد هستن که اینا مثلا آقای خاندان پایداری بستنی میهن، اینا دزدن، اینا دارن از بیت المال میدزدن، فقط شگردشون و کارشون اینه در این حالی که دزدی میکنن حق تلویزیون های لندنی و تلویزیون های لس آنجلسی رو هم دادن. من اینو با مسئولیت خودم میگم، نمیخوام برای برنامه شما هم مسئولیتی داشته باشه. نه خواهش می‌کنم، من اتفاقا خیلی دوست دارم بدونم، چون یعنی خودم یه جورایی قربانی این تلویزیون هستم. می‌خوام ببینم میتونی مثال بزنی، میتونی بگی مثلا کدوم تلویزیون؟ مثال داریم الان میبینیم، یعنی واقعیتشو داریم میبینیم دیگه. ناکنید من براتون اسما رو گفتم دیگه، شما ناکنید از اون روزنامه‌نگار عزیز لندنیمون که خودش رو پدر روزنامه‌نگاری ایران میدونه، از اون تماس گرفتن با من، آقای وریا غفوری تماس گرفته، علی دایی تماس گرفته. میشه گفتش که واقعا بیام بعد اینستاگرامم باز کنم برای شما دونه دونه بخونم. 70-80% از این هنرمندای سینمای تهران، سینمای ایران، رادان و نم بهداد و مهداد و اینا، هر کی، اینا تماس گرفتن که اینو نگو اونو نگو. من الان احساس میکنم که ما به قول آقای بهرام بیضایی خدا رحمتش کنه میگفت ما در محاق جنایت داریم زندگی میکنیم. من احساس میکنم ما اصلا بین یه مش دزد داریم زندگی میکنیم. همه دزدن، همه خوردن. یعنی شما نگاه کنید یه کسایی میان دزدی اینجوری حمایت میکنن، یه کسایی هم میان تخریب میکنن. مثلا شما نگاه کنید، نمیدونم اسم ببرم یا نه، حتما اسم من که استقبال میکنم. همین ناکنید. من یه ویدیو هم خودم ساختم، خواستم ویدیو دومش رو بسازم. همین ماجراهای آقای علی دایی و چند نفر دیگه پیش اومد. من گفتم نمیخوام وارد این بحث و جنگ و جدل بشم، وایستادم. شما ناکنید من اینجا تو برنامه شما دارم به صراحت میگم اگر یک نفر بیاد بگه مثلا آقای این پسره کیه به قول خودش داره افشاگری میکنه و باج میگیره، آقای امین فردین بیاد بگه آقای امین فردین آدم حسابیه، یک نفر بیاد بگه آقا این آدم حسابیه، من میگم که درسته. شما نگاه کنید آقای مصداقی تو برنامه آقای اسماعیل پور اومده داره میگه که مردم بماند که 21 سال ایشون داره به من فحش میده و نه چی که اون چی و چی. من اصلا به اونا هیچ کاری ندارم، از من خوشش نمیاد دیگه. منم افتخار میکنم که یه تواب مجاهد از من خوشش نمیاد، اصلا باشه افتخار منه. یعنی اگه یه زمانی از من تعریف کنه خاک بر سر من. اینو همه جا گفتم، اگر یک روزی کسی مثل ایرج مصداقی از من تعریف کنه و تاییدم کنه، اون روز مرگ منه. معلومه که یه جا پامو اشتباه گذاشتم. ایشون اومده گفت، یعنی من میدونم دیگه دقیقاً 2 روز یا 3 روز بعد از اینی که
من راجع به یک خاندانی هست به نام خاندان اسکندری ها که اینا از اتاق صنف مواد غذایی، یعنی نکنید از صنف مواد غذایی بازار تهران دست خاندان اسکندریه، حمید و نم اسی و اسماعیل و اینا، یک ملیجک دیگه هم دارن به اسم شکیبا نم لطف‌عراقی، خانم همین اسکندری، اینا اون توی چیزن، توی دبی هستن. و یک بخشی دیگه شون که پایداری های بستنی میهن، دیگه باید خیلی بیشرف باشه کسی که از بستنی میهن دفاع بکنه. اینا شروع کردن هر جوری که تونستن منو تخریب کردن و تطمیع هم کردن. همین آقای اسماعیل اسکندری، من دارم آقا به صراحت دارم میگم دیگه، آقای اسماعیل اسکندری به من گفت بیا به تو کلید مرسدس جی کلاس میدم توی دبی، بی خیال ما شو. من گفتم نه، من میخواستم پول بگیرم که همون ایران میگرفتم. چیزی که الان میشنوید حکم تیر خلاص و امنیت غذایی و سفره‌های شماست. چیزی که دارم میگم قصه نیست، مستندات تکون دهنده‌ایه که قرار نبوده هیچ وقت فاش بشه. ما دست گذاشتیم روی گلوی اختاپوسی که با $1 میلیارد از پول خون شما تو دبی و تهران امپراتوری ساخته. همه چیز از بندر و گمرک شروع میشه. خداکرم اسکندری، رئیس ارزشگذاری گمرک، راه رو برای برادرزاده‌هاش باز میکنه. حمید، هدایت و اسماعیل از رانندگی کامیون تا $50 میلیون قاچاق رسمی تو 5 سال. بادوم هندی ممنوعه رو با توناژ بالا آوردن، اما تو فاکتور نوشتن نخود هندی. $40,000 سود خالص تو هر کانتینر. ارز دولتی 4200 تومانی گرفتن برای برنج $500 ولی فاکتور $1000 صادر کردن. ما با تفاوت کجاست؟ تو حساب‌های دبی و برج‌های نیاوران. اما این تازه شروع بود. این باند خانوادگی کم کم با غول رانت جوین میشه. هلدینگ ماکان، ابوالفضل پایداری، 140 شرکت سوری با مدیریت مهره‌های عملیاتی مثل محمد رضا زاره و محمد مختاریانی، اونا متحد شدن تا باگ‌های قانونی بانک مرکزی رو بدوشن. سند رسمی خیریه چتر خوشبختی میهن رو حتما ببینید. این خیریه نیست، اتاق جنگشونه. ابوالفضل پایداری، حمید اسکندری و حتی علی زند وکیلی و سینا مهراد. اسماعیل اسکندری و شکیبا لطفی مسئول شبکه پرستوها هستن. مدیران دولتی و بانکی رو توی این تله‌ها گیر میندازن تا وام‌های ارزی سنگین و سهمیه‌های اختصاصی ثبت سفارش برنج و روغن رو از گلوشون بکشن بیرون. پرداخت $500,000 تتر به مقاماتی مثل پیمان پاک و خانی نوذری برای مهندسی سهمیه‌های برنج. این پول شماست که داره دیجیتالی به جیب فاسدان میره. اونا با مهندسی انتخابات انجمنهای صنفی برنج، روغن، قهوه مثل اختاپوس رو بدنه اقتصاد خیمه زدن. نمونش رانت قهوه. قبل از اینکه دولت ممنوعیت رو اعلام کنه، این باند از ویتنام و امارات یک کشتی قهوه وارد کردن و وقتی قانون اعلام شد مونوپول بازار دست اونا بود. سود نجومی تو یک شب، این یعنی انحصار کامل کالاهای اساسی کشور. این اتحاد شوم اسکندری زاره پایداری $1 میلیارد از منابع ارزی کشور رو تو 3 سال بلعیده. این پولها رو با خیریه‌های پوششی سفید کردن و تبدیل کردن به املاک افسانه‌ای تو نیاوران، فرشته تهران و دبی مارینا. اونا دارن امنیت غذایی کشور رو به گروگان میگیرن. دقیقاً 2-3 هفته بعدش یهو یک خطی شروع شد. اینو شاید هیچکی درک نکنه ولی من خودم به قول معروف تو اتاق فرمان نشستم میدیدم دیگه. یهو شروع کردن تخریب من که آقا خب خیلی هم جوون هستن، خیلی از مخاطبین حتما برنامه شما و برنامه خود مخاطب کسانی هستن که مثلا بچهای دهه 70 دهه 80 خیلی هم فعال. اینا خب گذشته منو نمیدونن، اصلا نمیدونن چی بوده. یهو من دیدم که تمام اینستاگرام کامنت ها اینا این امیر فرشاد ابراهیمی که داره میگه، داره این حرفا رو میزنه، حزب اللهیه، پاسدار بوده، رفیق مجتبی خامنه‌ای بوده، اینم عکساش و اینا. و خب من بچه پررو هم، بعدم که من اصلا گذشته خب 20 و چند ساله دارم خودم گذشته خودم رو میگم. و من اومدم گفتم کسانی که نمیدونید، بله من از مؤسسین انصار حزب الله بودم، در این تاریخ از این تاریخ کار کردم، اینجوری شد، به مشکل خوردم، نتونستم با اینا باشم، به زندان افتادم، این عکس‌ها همه درسته، فتوشاپ نیست، نم چیه. بعد آخرین مهرشون آقای فردین بود. آقای فردین اومد افشاگری کنه علیه من. پدرش خلبان ارتش بوده. خب بوده. عموش شهید شده.
این هم شناسنامه‌ش، خودش هم تو انصار حزب الله بود و اینا. خب همه خندیدن. بعد معلوم شد که همین خاندان چقدر پول دادن به این آقای فردین. حاضرم ثابت کنم، من برای تک تک این حرفام ثابت میکنم. پول دادن به آقای فردین که برو اینو تخریبش کن، همین دزدا. بعد از اون تا اینجاش هم واسه من اوکی بود، من اصلا هیچ مشکلی نداشتم. یهو ما دیدیم آقای ایرج مصداقی تو برنامه همین مرتضی اسماعیل پور شروع کرد حمله کردن به من. بعد من به مرتضی اسماعیل پور مسیج دادم تو واتساپ، الان تو موبایلم، اگه بخواید اسکرین شاتشو میدم. گفتم این داره تو برنامه تو به من مرتضی فحش میده و دروغ داره میگه و تهمت داره میزنه. من میتونم شکایت کنم، همه کاری هم میتونم بکنم، ولی این آقا الان شده مسئول عدالت انتقالی و این حرفا. من دوست ندارم وارد این بازی‌ها بشم و به کسی که حالا مثلا در این سامانه پادشاهی خواه حمله کنم. اون شعور نداره ولی من دارم. گفت آره بهت داره فحش میده. گفتم خب چی؟ گفت برنامه بعد تو هم بیا به اون فحش بده. مضحکه رو نگاه کنید. آدم نشسته اونجا به عنوان مسئول برنامه میگه آره این به تو فحش داده، تو هم بیا به اون فحش بده، منم بشینم اینجا لایک و کلیکش. من دیدم خب این کسا مسخره بازی. رفتم اول قانونی وارد شدم، شکایت کردم، هم به دادگستری شکایت کردم، هم به پلیس سوئد شکایت کردم. گفتم این آقا اینجوریه و تو این دو برنامه به من توهین شده. پلیس و دادگستری هم به گوگل گفتن، گوگل اون دو برنامه اسماعیل پور رو حذف کرد و من همینجا هم به صراحت میگم من حذف اون دو برنامه هم قانعم نمیکنه. من وایسادم که اون کانال رو ببندم. برنامه بعدی اومدن شروع کردن صحبت کردن که آره این رفته این کار کرده، دیدید گفتیم این آدم جمهوری اسلامیه، داره صدای ما رو خفه میکنه، این داره باج میگیره از این کسایی که گرفتن. بعد آقای مصداقی شروع کرد دفاع کردن از امین فردین که اگه میخواید بدونید این چه هیولاییه ببینید فردین راجع به این چی میگه. و همه اینها منو مصمم کرده و من فهمیدم که توی این 20 چند سال که داشتم علیه جمهوری اسلامی فعالیت میکردم و مسئولین جمهوری اسلامی رو فاش میکردم اشتباه میرفتم. من باید بیام از این ور شروع کنم. از کدوم ور؟ از سوئد شروع کنم، از واشنگتن شروع کنم، از لندن شروع کنم، از همین ناکنید. همین امروز همین مثال عینی رو براتون میزنم. همین امروز یک خاندانی هست در لندن، خاندان دکتر لطیف. اینا دزدن آقا. معدن چادرملو یک نماینده داشته، مسئول دفتر فروشش یک کسی بوده در لندن. چه جای خوبی هم انتخاب کرده، یعنی مسئول فروش معدن چادرملو در لندن بوده و اینا خب تحریم هم بودن. معدن چادرملو معدن طلا هست؟ معدن سنگ آهنه. سنگ آهن کجاست؟ معدن سنگ آهن تو خراسان پس اونه نه؟ تو خراسان و میشه گفت خراسان و کرمان یک رگه است دیگه. یک رگه‌ایه. بله. بعد اینا یه دفتر فروش دادن توی لندن. گفتن چیکار کنیم؟ با اجازه خود جمهوری اسلامی. دقیقاً مثل همون نسخه بابک زنجانیه. گفتن بیایم یه بانک خصوصی بزنیم. یه بانک خصوصی دادن به آقای، حالا اسمش هم میگن همه دکتر لطیف، من نمیدونم واقعا دکتر یا نه. دکتر لطیف در لندن یه بانک زده. در لندن یه بانک خصوصی زده. سنگ آهن رو می‌آوردن در اروپا میفروختن، پولش میرفته به حساب این خدمت شما هست که بانک خصوصی دکتر لطیف و یک خاندانی هست. یه خانمی مرواریدی هم از خانم مروارید معمارپور. بعد از یه مدتی اینا احساس کردن که برای وایر کردن پول یه دفتری هم تو دبی لازم دارن. رفتن تو دبی هم این بانک یه شعبه تو لندن داره، یه شعبه تو امارات داره. بعد از یه مدت خود امارات فهمیده که این آقای محمد پور و لطیف و اینا پولشویی دارن میکنن و دزدی میکنن. ورود اینا رو به امارات ممنوع کرده. مروارید خانوم از لندن رفته شده مسئول شعبه امارات. اونجا پول رسیده. شما رقم رو وقتی نگاه کنی واقعا هم که اصلا یه چیزی به اسم ایران هنوز وجود داره و مردم دارن اونجا همدیگر رو نمیخورن، ما باید خدا رو شکر کنیم که چقدر دزدی داره میشه. 300 میلیارد پوند
افشین 600 میلیارد پوند. واو. میتونی اینو تو ماشین حساب بزنی اصلا؟ بودجه ایران سالی 150 میلیارد پوند کلا، مثلا بودجه که میبرن میدن. یعنی مملکت کمتر. انقدر این مملکت 20 صحابه 18 سال اینا سنگ آهن میدادن، پولش بر نمیگشته. میگفتن پولا کجاست؟ میگن تو بانک داریم سرمایه گذاری میکنیم. ما با روش مکانیزه و تجهیزات بزرگ شروع به استخراج کردیم که تا حالا ما 23 تا پله احداث کردیم و 230 میلیون تن سنگ آهن استخراج کردیم تا حالا. تا 1-2 سال قبل 23 میلیون تن سنگ آهن صادر می‌کردیم. سال 97 این به زیر 8 میلیون تن رسید. آمار انجمن جهانی فولاد ایران در سال 2018 57 میلیون تن سنگ آهن، گنداله و کنسانتره تولید کرده که 17 میلیون تنش صادر کرده. ظرفیت خالی ذوبان اصفهان الان حدود 45%، که بعد اینکه ما بتونیم از کل ظرفیت بالقوه و بالفعل فعلی ذوبان اصفهان استفاده بکنیم، به حدود 6.5 میلیون تن سنگ آهن دانه بندی شده و مواد آهندار نیاز داریم. این پول تو اون بانک مونده. بعد از یه مدتی هم دیگه وقیحاً دیگه بعد از یه مدتی هم گفتن نمیدیم. بله. خوردن پولو خوردن. آقای هست به اسم عباس پالیزا، من اصلا قبولش ندارم. آقای هست به اسم عباس پالیزا راجع به این خاندان لطیف و اینا زیاد صحبت کرده. من امروز احساس کردم وقتی میخوام راجع به این آقایون دزد لندن صحبت کنم، خوبه که اول این برنامه رو بذارم. اینو صبح گذاشتم تو اینستاگرامم، گفتم مردم من میخوام راجع به لطیف صحبت کنم و یه دزدی در لندن. این ویدیو رو ببینید، من بعد از ظهر ویدیوی اصلی رو چاپ میکنم. من همش احساس کاش واقعا با آیپدم با شما صحبت میکردم، موبایلم الان با موبایل میگرفتم میدیدید. بله. سوگند یاد میکنم، خدا را شاهد میگیرم. نه اسکرین شاتاشو بفرستید من تو برنامه نشون میدم. آره. اون مشکل نه. من فقط یه توضیح بدم اینجا خدمت بینندگان محترم که ببینید مخرج مشترک تمام اون جنایتکاران، اون سرکوبگران، باتون به دستا، اون دوز، همه اینا مخرج مشترکشون معنویات یا اون پولیه که بابت این کارا به دست میارن. حالا یه کسی میلیاردی به دست میاره، یه کسی هم با چند دلار میندازه، چند صد دلار میندازن جلوش و میره همه دست به همه این کسافتکاریه میزنه. این مال این. یکی هم راجع به روزنامه‌نگاریه که شما فرمودین که در لندن پدر روزنامه‌نگاری، من میخوام اسمش رو ببرم، آقای نوریزاده رو میفرمایید شما، درسته؟ بله. که گفتن این لندوی یعنی داره. آقای نوریزاده در حقیقت اومدن پادرمیونی کردن در مورد یکی آره اصلا گفتن این آدم اتوشویی داره، اصلا این دزد نیست. یه آدم سالمیه، چرا نوشتی؟ بعد من گفتم آدم رأی داده رفته داخل سفارت، گفتن نه این تو اتوشویی کار میکنه، کارگر ساده ایه، ولش کن. کدوم آدم میگفتن؟ همین تایفه خاندان لطیف. بله. آدمی که بانک داره میگه خب دیگه 300 میلیارد پوند و دیگه آدم زیاد دور از ذهن نیستش که مثلا تو اتوشویی چند صد هزار پوندش هم این برنامه ریخته بشه، زیاد راه دور نرفته. نه ببین نکنید تک تک اینها، یعنی من اگه بخواید میتونیم دونه به دونه بریم جلو. تک تک اینها شبکه دارن. همین پایداری ها در بستنی میهن و بعد از اون طبیعت، اینا الان مثلا تو همین سیستم پایداری و طبیعت یه کسی وجود داره به اسم محمد رضا زاره. این آقای محمد رضا زاره همه میگن سهامدار طبیعت و نمیدونم پکنزیه چی و اینا. کار این آدم اینه که شبکه‌ای از هنرمندای سینمایی رو، شبکه‌ای از خواننده‌ها، بلاگرها و فعالین شبکه‌های اجتماعی رو جمع میکنه. مهمونی کیش، مهمونی دبی، مهمونی، بعد تو مهمونیاشون کیا میان؟ ابی، نمیدونم این خواننده سیاوش صحنه، ویدیوهاشون هست. اینا میان آقای علی دایی، سلطان علی، به قول ژنرال میگن سلطان، میگن چی میگن، سلطان علی دایی. بعد آقای دایی من بهش میگفتم آقای دایی شما برای خود سوال نشده که اینا دزدن؟ میگه نه اینا آدمای خوبی ان. میگفتم یعنی واقعا فکر گفت من که ازشون چیزی ندیدم. بعد گفتم چی میشه شما فقط با دزدا عکس میندازی؟ یا آقای وریا غفوری، اینا توی مهمونی هاشن. این مثلا پایداری هاست. بعد میریم خدمت شما همون اسکندری ها، یه کسی
میگن که حالا زنشه، نام دوست دخترشه، هر کیه، شکیبا لطف عراقی، یکی از این بلاگرهای معروفه. این کارش اینه که میاد این بلاگرها رو جمع میکنه، شبکه نمیدونم فعالین مجازی رو جمع میکنه، فقط کافیه مثلا امیر فرشاد، افشین، کسی، یعنی ارتش سایبری در حقیقت درست کردن. دقیقاً همشون دارن. آره یعنی مثلا اینه آقای دستجردی سرلشکر پاسدار دیگه، آقای وحید دستجردی مسئول دفتر اطلاعات بود، این داره دزدی، الان شده مسئول پتروشیمی. این آقای دستجردی داره دزدی میکنه، پول رو میفرسته برای یه آدمی به اسم آریا نقدی تو امارات، آریا نقدی میفرسته واسه دخترش که تو لندن زندگی میکنه، تو اونجا هم به قول خودشون هم تو کار ملک و نمیدونم چی هم. بعد این وسط یه ملیجکی هم هست، ملیجک دگوری هر کیه، لانتوری هست به اسم تینا اسدی. تینا اسدی چیه؟ تینا اسدی بلاگره، 1 میلیون هم فالوور داره. این میاد هر کسی، یعنی ارتش سایبریشه، یعنی تمامی اینها این ارتش سایبری رو دارن، کله گنده هاشون مثل حسین شمخانی و کسای دیگه به جرأت میگم با مسئولیت خودم که اینها اپوزیسیون رو هم دارن. یعنی شما تو تلویزیون ایران اینترنشنال جرأت نمی‌کنی راجع به بستنی میهن حرف بزنید. تو صدای آمریکا شما نکنید، خودتون هم صدای آمریکا بودید، منم صدای آمریکا یه مدت کار میکردم با آقای مهدی فلق. برنامه زنده منو به خاطر اینکه من داشتم راجع به دزدی محسن هاشمی حرف میزدم قطع کردن. همین آقای محمد منظرپور اون موقع سردبیر بود و دیگه منو به صدای آمریکا راه ندادن. صدای آمریکایی که زیر نظر وزارت امور خارجه است، منی رو که اومدم از دزدی محسن هاشمی دارم میگم تموم کرد. دیگه اصلا همینجا فکر کنم اصلا دیگه برنامه رو باید ببندیم. بله نه من می‌خواستم یه چند تا سوال هست. اولا که دوست دارم واقعا، اون دفعه قبلم گفتم اگه فرصت داشته باشیم من دوست دارم کیس به کیس اینا روش برنامه درست کنیم و راجعش صحبت بکنیم. حالا این کسانی که نام بردی حتما من تصاویرشون میذارم توی برنامه که مردم ببینن آشنا بشن. اشاره کردی به اون اختلاس 123 میلیارد، اون مرتضی رفیق دوست دقیقاً اولین به اصطلاح دزدی بود که رو شد و راجعش صحبت شد و 123 میلیارد اون زمان خیلی رقم بزرگی بود. یعنی فکر می‌کنم دلار مثلا 400 تا تک تومانی بود، اینقدر بود. اون 123 میلیارد خیلی رقم بزرگی بود که از بانک صادرات شعبه تجهیز برای فهمیدن دزدی 123 میلیارد باید اینو تو ذهنمون داشته باشیم که دلار 450 تومان. بله همین رو میگم. و بعد ولی آقای فاضل خداداد رو گرفتن اعدام کردن، رئیس اون شعبه بانکی که به اصطلاح ازش برداشت شده بود. ایشون در آمریکا بود، حالا برای تحصیلات یا هر چی، ایشون یعنی انقدر خیالش راحت بود که هیچ اتفاقی براش نمیفته، برگشت اومد و بردنش همین آقای محسنی اجلی فکر کنم واسش این حکم اعدام هم صادر کرد و اعدامش کردن. و یه خونه آنچنانی هم داشت توی خیابون زعفرانی، اون رو هم مثل که خانواده رفسنجانی تصاحب کردن، اینجوری که من شنیدم. نمیدونم شما در جریان هستی نه؟ درسته؟ مهدیشون تصاحب کرد. مهدی گفتن تو مزایده بانک صادرات خریده این خونه رو. بله. بعد عرضم به خدمتت که و یه سوالی که واسم پیش میاد، میخوام ببینم که آیا مثلا هیچ کدوم از جریان‌های اپوزیسیون نیومدن سراغ شما که بهتون میگن که خیلی خوب این اطلاعات رو شما به دست آوردی و این بزرگترین ضربه به جمهوری اسلامی، چون گفتم مخرج مشترک همه این آدم‌هایی که در این کارگزارانی که در جمهوری اسلامی هستن همین دزدی هستن، این پولایی که دارن غارت می‌برن. بنابراین وقتی که این پول‌ها افشا بشه، فقط حتی افشا هم بشه، چون دزدی است دیگه، هیچ کس هم دزدی رو تایید نمی‌کنه. به هر حال این یک سند قانونی هستش برای اینکه شاید بشه یه روز این پولا رو برگردون به ایران. یعنی میخوام بگم که ضربه مستقیم به جمهوری اسلامی است. سوالم از اینه که آیا از هیچ قسمت از اپوزیسیون تا حالا کسی ازت اومده که بگه خیلی خب اصلا این اطلاعات فقط اطلاعات رو ما بده؟ کسی اومده سراغت تا حالا؟ نه هیچ کس. فقط گفتن نگو. شما یکی از آخرین کسا که هم من حالا اسمش هم میادم دیگه، دوست عزیزمه، هر کارش هم کردم به من نگفت کی. پلوش 1 یا 2 هفته پیش سوشا مکانی به من زنگ زد، گفت این فرشاد یکی از عزیزامون به من گفت مسئولیت داده که من به تو زنگ بزنم بهت بگم که چی بهت بدن ساکت میشی. گفتم سوشا تو رو خدا بگو کی بوده. گفت نمیگم. ولی گفت دمش کم حداقل اینو به من گفت به من گفته و من گفتم که من نمیکنم این کارو و بهش نمیگم. گفتم کی بوده؟ گفت یکی از بزرگامون بوده.
تماس گرفتن، ولی اینجوری تماس گرفتن افشین جان که ساکت شد. هیچکی نمیده بگه خرید بچنده، این اطلاعات رو ما نگه داریم برای عدالت انتقالی. خب حالا میگم گفتم من دوست دارم که حتما اینو با هم ادامه بدیم. من فکر میکنم که اون شبکه رو فکر میکنید چقدر این اندازه طول عرض این شبکه رو میشه مثلا از کجا تا کجا ترسیم کرد توی دنیا؟ اگه بخوایم بگیم مثلا از مالزی تا کجا هاست بیشتر؟ همون مالزیه که احتمالا منظور مرتضی قربانیه. خب یه سرش سپاه پاسدارانه که همین مرتضی قربانیه که الان مالزی مستقر شده، یه سرش مالزیه، یه سرش تهرانه، دبیه و همه جا هست. یعنی استرالیا اینا هم هستش درسته؟ آره آقا خاندان غالیباف استرالیا، یعنی تقریبا کل این همه جا رو دارن دیگه، همه جا هستن. شما هر جا که فکر کنی هستن. و نکته خیلی خیلی جالب ترش که خدمت شما عرض بکنم که واقعا باید ما یک روزی بشینیم دونه بدونه، من با شما موافقم، دونه بدونه بیایم جلو. شگرد جدید اصلی این روزهای این دزدا این هم هست که همه هم پرچم شیر خورشید تو راهپیمایی دستشونه. اینش جالبه. مجتبی عسکریان، شما نکنید یه خانومی هست در خدمت شما عرض بکنم در تورنتو، من اونو انقدر عصبی شدم این داختم اینجا، بذار دونه بدونه همینجا اگه بخواید ما اصلا یه مورد رو حداقل بریم شد، یه مورد رو بریم شد. شما نها کنید یک فردی هست، همه هم هموطنان عزیز ما که در تورنتو هستن این اسمو میشناسن و اصلا این داستان رو میدونن و من فکر میکنم که مورد خیلی خوبیه که ما همین یه دونه رو توی این برنامه با هم دیگه بریم جلو. یک خانومی هست به نام مریم علوی نسب. خانم مریم علوی نسب چیزی قریب 7 تا 8 ساله در تورنتو زندگی میکنه و میگه من معمار هستم، آرشیتکت. یک خونه به شدت لاکچری داره که نام چند صد میلیون دلار میگن پول این خونش بود. چند صد میلیون دلار؟ میلیون دلار داره. الان رقم دقیقش رو نمیدونم. توی تورنتو؟ توی تورنتو. بعد این خانم هولوهوش 8 ماه پیش یه خود شاید حالا این ور اون ور به یک باره تمام مدیاهای محلی کانادا ویدیویی پخش کردن از دوربین مخفی این خانم که خونش مورد سرقت قرار گرفته و هر چی که داشته دزدیدن. خانم مریم علوی نسب. و این خانم یک سینگل مامه، گریه هم میکرد که کانادا دیگه واسه من امن نیست، من باید برم آمریکا و من بدبخت شدم، تمام طلاها و زندگی و دلارهامو دزدیدم. و خب این همه هم باش اشک ریختن. تلویزیون ایران اینترنشنال پخش که سرقت خونه یک ناکارآفرین ایرانی در تورنتو، نه تلویزیونای دیگه پخش کردن تو اینستاگرام. خب من باسم جالب بود که این کی اصلا چه کاره است. ما والا دیگه تو جوب که نیومدیم. من خواهر خودم هم معماره تو لندن. اون واقعا میگه معماری چقدر درآمد داره که این یه همچین خونه ای داره. تحقیق کردم دیدم این خانم سینگل مام همسر سامان فیروزیه، مدیر کرمان خودرو، عضو هیئت مدیره خیریه مول الموحدین. 60-70% خیریه مول الموحدین برای نیرو قدس سپاهه، بقیه‌اش هم مال همین سگ و سگتوله‌های جهانگیری و مرشی و ایناست، خاندان هاشمی. بعد هیچ رفتیم جلو آقای سامان فیروزی دیدیم. آقای سامان فیروزی بله، اصلا این خیلی هم عجیبه، یه کسی که واقعا در کرمان خودرو داره فعالیت میکنه و مدیر کرمان خودروه به نحوی شما نکنید که تو تورنتو بدبخت بیچاره یه پسری رو من میشناسم سربازیش تو سپاه بوده، مادرش الان زیر شیمی درمانی تو کانادا، 3 بار رفته درخواست ویزا بکنه که بره کانادا، مادرش رو ببینه گفتن نه سربازی سپاه بوده بهت ویزا نمیدیم. بعد آقای سامان فیروزی مدیر یک مجموعه که 50% سهامش برای نیرو قدس سپاهه، تونسته ویزا و اقامت بگیره بیاد کانادا. میاد کانادا پیش همسرش، بعد میگرده یه خونه هم تو دبی دارن. تمام این آدم ها، یعنی
من الان دارم نگاه میکنم که ببینم یه جایش عکسش باید باشه دیگه. ببین برای من بفرست اینا رو، من روی برنامه نشون میدم حتما. آره این آقای سامان فیروزی میره هر از گاهی میره دبی، خانم علوی نسب میاد، همه این آدما میان دوباره طبق همین ژانر همیشگی، علی دایی، وریا غفوری، محمد رضا زاره، ابوالفضل پایداری، همه این آدما میان اونجا و یه کسی دیگه به اسم بهش میگن مو عسکری، آقای مجتبی عسکری مسئول امور مالی این خانومه. آقای مجتبی عسکری خودش اصلا یک پروژه است. مادرش مسئول تامین مسکن برای فرماندهان نیروی قدس سپاهه. از این کرمونیای قدیمه، تو لشکر سارالله پدر مادرش کار میکردن، مادره اونجا باغ داره، باغا رو میگیره تبدیل به ویلا میکنه، تو کرمان میسازه. یعنی میشه گفتش که 60-70% فرماندهان سپاه علل خصوص نیرو قدسیایی که قاسم کتلت ورداشته برده تو نیرو قدس، این خانوم بهشون ویلا فروخته. این مادره. باباه خودش پولشور اعظمه. باباه اومده بخشی از فولاد رو دست گرفته و خدمت شما هستم شروع به فعالیت کرده. بقیه پولا رو هم این آقای مجتبی عسکریان ورداشته اونورده در تورنتو و الان داره اونجا بیت کوین میکنه، کلاس موفقیت میذاره، جشن تولد میگیره، همه این آدما توش جمعن و اینا. آدم در سامانه، آدم که میگم منظورم از زعمای بزرگ جریان پادشاهی خواه نبود که به من زنگ نزنه یا به هم فحش ندن یا تهدیدم نکنن یا به معنای واقعی کلمه خرم نکنن که راجع به مجتبی عسکریان حرف نزن. این خودیه. چرا میتونی اسم ببری؟ میتونی اسم ببری؟ نه واقعا دلم نمیخواد این یه مورد اسم ببرم. آقای مجتبی، چرا؟ واسه اینکه آقای مجتبی عسکریان پرچم شیر خورشید دستش تورنتو داره راهپیمایی میکنه. غلط کرده که راهپیمایی میکنه، دزده. چه پرچم شیر خورشید دستش باشه، چه پرچم جمهوری اسلامی دستش باشه، چه پرچم کانادا و آمریکا، دزده. بله. یعنی به جرئت میگم در سامانه پادشاهی خواهی هیچ بزرگی نبود که با من تماس بگیره که راجع به ایشون ننویس. همین یک دوست دیگه ای داریم که حالا اینم اسمش نمیبرم، برنامه پادکست ویدیویی داره و اینا، چند بار به من گفت راجع به مجتبی ننویس. گفتم می‌نویسم دیگه، اصلا قطع کرد اصلا همکاریشو با من. بله عجب. ببین الان صحبت خیلی جالبی شد تو این برنامه. من خودم راستش بخوای توقع نداشتم. خیلی ازت ممنونم که اینا رو بی پرده گفتی. به سهم خودم ازت تشکر میکنم. ولی فقط برای کامل شدن این به اصطلاح این برنامه که داریم میخوام اگه ممکنه خیلی کوتاه بگی که چی شد از انصار حزب الله کنار گذاشته شدی، چی شد که تو به مشکل برخوردی باهاشون. اونم اگه میتونی حالا بلند و کوتاهش به عهده خودت، هر چقدر که میخوای راجعش صحبت کنی من پخش خواهم کرد، ولی حالا هر جور که خودت میدونی این فقط یه توضیح به ما بده که چی شد که اصلا از انصار حزب الله اومدی بیرون. ببین که من از نسلی هستم و یا بودم که افتخار میکنم. افتخار یعنی به معنای واقعی کلمه. اون شناسنامه‌های شاهنشاهی داشتم، اون تا 54 هم دیگه. شناسنامه‌ام رو با یکی از دوستان با تیغ اومدیم تاریخ تولدم رو عوض کردم 49، رفتیم کپی گرفتیم و بدون اینکه به خانواده‌ام بگم، یعنی خانواده من وقتی که من رفتم جبهه 1-2 هفته پزشک قانونی و بیمارستان و کلانتریا رو میگشتن تا اینکه بعداً بهشون خبر دادم من جبهه. ما فرار کردیم رفتیم جبهه و خب طبیعیه یه بچه 12-13 ساله که میرفتم جبهه و تا 14 تا اوایل 15 سالگی خب من جبهه بودم. جنگ تموم شد دیگه، برگشتیم. طبیعی بود که بسیاری از دوستان من و عزیزترین دوستان من، خدا رو شاهد میگیرم بعضی موقع میخوام راجع به خیلی از این آدم ها و فرمانده های سپاه یا کسانی دیگه اسم ببرم و آدمایی خب میبینم جنایت هایی کردن بغضم میگیره، چون یاد اون روزا میفتم. مثلا من میدیدم بعضی از اینا، حالا مثلا سپاه که فقط محسن رضایی مفخر نبوده که، شما کنید قاسم کارگری که فرمانده گردان من بود، من در حد میپرستیدمش. خب الان تو بنیاد حفظ آثار و شهرداری منطقه 4 داره دزدی میکنه و میخوره.
خب بغضم میگیره، ناراحت میشم وقتی این صحنه آخر عاقبت اینها رو میبینم. طبیعی بود که خب ما با اینا بزرگ شدیم، یعنی من ژنم میشه گفت اصلا با اینا شکل گرفت تا رسیدیم به اوایل دهه 70 که من اون موقع روزنامه کیهان یک فردی بود خیلی هم مسلمون بود و حزب اللهی و ارزشی و اینا بود، ولی بخشی از همه موفقیات زندگی من مدیون ایشون هستم. خیلی هم شاید چه بسا شما و اینا خیلی ها باش خاطره داریم. آقای امیرحسین فردی سردبیر کیهان بچه‌ها بود، ایشون تو گردان ما بود. بعد به من گفتش که فلانی تو مثلا من دیدم چیزای خوبی می‌نویسی و اینا، بیا کیهان بچه‌ها کار کن. من پام به کیهان بچه‌ها باز شد و از کیهان بچه‌ها بود که دیگه مثلا به حوزه هنری رفتم و اونجا در مجله سوره و سوره نوجوان می‌نوشتیم، آوینی رو شناختیم با کسای دیگه. تو همین ایام سال میشه گفت دهه 70 بود. قبل از این خب ما کارمون همین بود، یعنی موقع هنوز انصار حزب اللهی شکل نگرفته بود. هر از گاهی بچه رزمنده های تهران جمع می شدیم یه جایی و راهپیمایی می کردیم، حالا مثلا علیه بی‌حجابی، علیه مثلا تهاجم فرهنگی، علیه مثلا دولت خدمت شما عرض بکنم که هاشمی، یا مثلا علیه همه اتفاقاتی که می افته. یکی از چیزایی که به قول معروف من یه خود خندم میگیره این تیک عصبیه، فکر نکنید خیلی خوشم میاد از اون موقع. یکی از چیزایی که گیر سپیچ بچه رزمنده ها و حزب اللهی ها بهش داده بودن چهارشنبه سوری بود، مراسم چهارشنبه سوری. ما هر سال نزدیک چهارشنبه سوری که میشد، یک آخرین سالش هم درگیری خونینی بین کمیته و بسیج و رزمنده ها شد که اصلا من احساس میکنم نطفه تعطیل شدن و بستن کمیته همونجا بسته شد. ما هر سال یه توماری می‌نوشتیم قبل از 13 همین چهارشنبه سوری و ایام نوروز، می‌بردیم تو نماز جمعه‌های کشور. حالا کشور که میگم منظورم مثلا تهران و اسلامشهر و کرج و قم و چند جای دیگه است، مثلا یه تومار مثلا 50 متری 100 متری. بعد اینو می‌بردیم از طریق یکی از دوستانمون که تو دفتر خامنه‌ای بود، می‌بردیم اونجا میدادیم و میگفتیم آقا بس خراب و اگه میشه یه کاری بکنید و اینا. اسفند سال 69 که رفتیم، یعنی مثلا همین 10-12 نفری که بودیم، به اساس میگم خامنه‌ای هم کلافه شده بود دیگه دست ما که هی میاد. گفت این چیه هی میایید به من میگین و اینا، برید کاد تشکیل بدید. یعنی شما مخالف برگزاری مراسم چهارشنبه سوری بودین؟ بله. اوکی. گفتیم که این بخشی از مثلا فرهنگ نمیدونم منحت ستمشاهی و اینا. حالا ربطشو واقعا الان خودم هم خندم میگیره، ولی ما احساس میکردیم چهارشنبه سوری بخشی از نماد شاهنشاهیه و هنوز هم یه عده هستن مثل من اون موقع که این فکر رو میکنم. خامنه‌ای گفت بریم سازمان تشکیل بدید. اسفند 69. شما موقع 16 سالت بوده 69 درسته؟ من تازه دیپلم گرفته بودم. 69 از 50 نظام قدیم بود. سال 4 اگه یادتون باشه نمیرفتیم مدرسه. درسته. آخه من خودم متولد 54 م 72 دیپلم گرفتم، ولی خب 72 من دانشگاه بودم. رفوزم نشدم. نه 71 دیپلم گرفتم. 72 من قشنگ دانشگاه بودم. بعد اون موقع من دبیرستان بودم. دبیرستانی بودی. دبیرستانی. خامنه‌ای گفت کانال برید یک واسه خودتون کانال و یک کادر تشکیل بدید. و ما همونجوری تو فکر بودیم که چه کار بکنیم، چه گروهی تشکیل بدیم و اینا. بعد از یه مدتی یه روزی آقای حسین علاکرم اومد نشریه سوره تو حوزه هنری، من اونجا بودم که یادم میاد خیلی هم واسم عجیب بود. مرتضی آوینی به من گفت این آدم عوضیه ها، دنبالش نرو. و خب من گفتم نه اونجوری. به من گفتش که ما می‌خوایم گروه تشکیل بدیم و اینا. انصار حزب الله تشکیل شد. داستان‌های خیلی عجیبی داره که اصلا اسمشو چجوری گذاشتن و همچی و چند جلسه رفتیم دیدن خامنه‌ای. انصار که تشکیل شد، خب 72 ما اعلام موجودیت کردیم، نشریه داشتیم و من هم خیلی خوشحال بودم. کارمون رو یعنی اصلا اساس تشکیل انصار حزب الله یک بهش میگفتن نوسازی معنوی. آقای منصور عظیمی اومد اونجا زیارت عاشورا میخوند، حسین علاکرم سخنرانی میکرد. هر هفته تجمع مقابل یک وزارتخونه دولتی بود.
چرا که اصلا اعتقاد داشتیم تو آمیزه های دینی میگن امر معروف و نهی از منکر شامل حال مردم نمیشه، شامل حال مسئولین کشور میشه. و خب واقعا اساس خوبی هم داشت. ما میرفتیم جلوی وزارتخونه ها به دولت مثلا تذکر میدادیم، اعتراض خودمون رو میکردیم، مثلا وزارت نیرو، وزارت کشور، وزارت نمیدونم بهداشت، وزارت اقتصاد، بازرگانی. و خب رفته رفته اومد جلو، درگیری هم میشد، درگیری های دانشجویی هم میشد. اینجا خیلی جالبه، شاید خیلی ها ندونن، یکی از کسانی که رقیب ما بود در تشکیل انصار حزب الله آقای حشمت الله طبرزدی بود. یعنی ما 2 تا گروه بودیم، هر دومون میخواستیم انصار حزب الله رو تشکیل بدیم. ما یال سارات الحسین بودیم، آقای حشمت الله طبرزدی پیام دانشجوی بسیجی بود. اینو خیلی جالبه که طرفداراش همیشه پیام دانشجو رو میگن ولی اون آخرش نمیگن. پیام دانشجوی بسیجی اسم نشریه ایشون بود. همون خونه ای رو که ما تحویل گرفته بودیم تو خیابون وصال، یه ساختمونی از بیت زیر پل حافظ، درسته؟ بله. یه ساختمون انصار حزب الله از بیت رهبری گرفته بود، ما در ما وصال بودیم. عین همون ساختمون رو به آقای طبرزدی داده بود، دفتر رهبری در خیابون قائم مقام فراهانی. بله. که اونجا دفتر طبرزدی. ما با هم دیگه اومدیم جلو یک جای کاری و حقیقتاً بین الله من در جریانش نیستم هنوزم، بین انصار حزب الله و آقای طبرزدی یعنی مثلا بین طبرزدی و الله کرم اختلاف افتاد. اساس ورود انصار حزب الله به درگیری های دانشجویی همینجا بود. یعنی شما اولین درگیری های انصار حزب الله رو که ببینی با تجمعات حشمت الله طبرزدی بود. ما با هم دیگه اختلاف صنفی داشتیم و خب این یه شروع شد و ما دیدیم که خب خوبه، ظاهراً جواب میده. به تحکیم وحدت هم کشیده شد، به دانشجوهای به تجمعات سروش و اینا هم کشیده شد و حقیقتا من تا اینجاها صادقانه میگم برام اوکی بود که حالا میرن یه درگیری هست، 4-5 نفر هم کتک میخورن و ما برجت مسئولیم برای حفظ نظام و اینا، تا اینکه رسید به داستان کوه دانشگاه و اونجا یک حرفی زده شد. یعنی مثلا ما از 7-8 تیر ماه میدونستیم که قراره یک اتفاقی بیفته. حسین علاکرم اومد گفت، از بعدها معلوم شد که این حرف اصلا خامنه‌ای هم نبوده، حرف سعید امامی بوده، هیچ وقت هم صحت و سقمش معلوم نشد. حسین علاکرم گفت آقای خامنه‌ای گفته اگر دانشجوها رو امروز ساکت نکنیم برای فردا مجبور میشیم تانک به خیابون بیاریم. گفتیم چیکار کنیم و اینا شروع کردن و گفتن اینجوریه. اواسط جلسه همجوری که ما نشسته بودیم، جلسات رو من فکر نکنید پشت میز و صندلی بود، مثلا حالا تو مسجد بود، یه متکایی هم حسین علاکرم گذاشته و لم داده بود و یهو با دستش گفت اگر مجبور شدیم بزنیم هم بزنیم. خب یه سکوتی یهو برگزار شد. شما نگاه نکنید الان خیلی راحت میزنن میکشن، واقعا برای ما موقع خیلی سخت بود حجم این قضیه. و من یادم میاد همه به هم دیگه نگاه کردن که یعنی با اسلحه بزنیم. و من حقیقتا خب الان هم داخل کشورم از شاید اصلا خوشم نیاد من اینو بگم، مسعود نمکی اولین کسی بود که گفت یعنی چی حاجی؟ گفت یعنی بزنیمش. باز دوری خود جب سنگین شد و من واقعا نمیخوام بگم حالا آدم خوبیم، شیر پاک خوردن چی، من با همون لحظه هرچی با خودم استقرام دیدم با کتک زدنه میتونم کنار بیام ولی با اسلحه کشتن نمیتونم کنار بیام. ولی هیچی نگفتم و خب خیلی هم سازمانی فکر میکردم و اینا. همین خدمت شما عرض بکنم که اصلا نمیخوام فوش بدم، نمیخوام، همین آقای مصداقی هر جایی که میشینه برای تخریب من میگه این با 3 تا نهاد امنیتی همکاری میکرد. آره میکردم، من میگم نمیکردم. من رابطه وزارت اطلاعات اون موقع هنوز اطلاعات سپاه شکل نگرفته بود، یه تیپی بود در لشکر 27 تیپ عمار که بعداً اون تیپ عمار شد قرارگاه سارالله تهران
و اساس اطلاعات سپاه از همینجا بود. سراج و همه این آدما طارق و اینا از اینجا اومدن بیرون. اون موقع بهش میگفتن اطلاعات تیپ. من مثلا با اطلاعات نیروی انتظامی که آقای مسعود صدرالاسلام بود و اطلاعات تیپ که آقای رمضانی بود و همین آقای طائب بودن و سراج و اینا، و خدمت شما عرض کنم با وزارت اطلاعات یه آقای بود به نام آقای حمید فرزنده. من باشون همکاری میکردم. یعنی رابطه این نهادهای اطلاعاتی با سپاه با انصار حزب الله من بودم. من به خیال خام خودم این رو الان شما برید در خدمت شما عرض بکنم سابقه توییتر منم ببینید، هست آخرین سخنرانی استاد معظم خیلی از دوستان آقای تایزاده در کلاب هاست در سالگرد کوه دانشگاه. ایشون اومد تو کوه کلاب هاست شروع کرد صحبت کردن، یه 2000 تا هم لشکر سایبری واسش ریختن. من رفتم اونجا دور دروش گفتم آقا خجالت بگیر شما که یه هفته قبل میدونستی. گفت نه دروغه. گفتم دروغ چیه؟ من اینو گفتم، شما هم میدونی، هم شهادت میدن. گفت نه. گفتم من همین الان میرم عکس اون جلسه رو توییت میکنم که ما رفتیم کردیم و بعد اومدم گفتم آقای تایزی دیدی من از اتاق انداختم بیرون. من به خیال خام خودم که حالا جرأت مخالفت با حسین علاکرمو نداشتم، رفتم وزارت کشور دفتر آقای موسوی لاری نشستم. گفتم آقای لاری رو میخوام ببینم. اول آقای نیری مسئول حراست بود، چند سال پیش فوت کرد. آقای نیری گفت قاضی هم شد و اینا. نه. این مسئول حراست بود. شمالی هم بود، شاید بستگان اون بود. آقای نیری گفت نمیشه و خلاصه من گفتم من اینجا میشینم تا آقای لاری رو ببینم. ساعت هولوش مثلا 4:30-5 دیگه خلاص ما رفتیم تو دفتر آقای لاری رو دیدیم و من گفتم آقای لاری بچهای حزب الله میخوان یه همچین کاری کنن، من نمیتونم مجابشون کنم. اینا میخوان حمله کنن به یه تجمع دانشجویی و احساس میکنن درگیری مسلحانه بشه. موسوی لاری خود نگاه عجیبی کرد به من و آیفون اون تلفنش زد و گفتش که مصطفی بیا. آقای تایزاده با اون یه وضع همین تیپیکال مدیرا 2 تا جورابش کرده بود اینجوری تو شلوارش و اینا اومد به من گفت چیه؟ لاری به من گفت تعریف کن. من شروع کردم گفتم یه همچین اتفاقی افتاده و من نمیتونم، شما دبیر شورای امنیت کشور هستی، اگه میشه بیان یه کاری کنید بچه‌ها ساکت. به من گفتش که امکان نداره همچین اتفاقی بیفته. گفتم من به شما میگم داره میفته، من دبیر سیاسی انصار حزب الله ام، دارم میگم میخوان یه همچین کاری کنن. گفت نه. من امروز به زرس قاطی میتونم قسم بخورم که همشون در جریان بودن. آقای لاری و تایزاده منو سنگ قلاب کردن. من 2-3 روز بعدش رفتم پیش آقای، یه روز بعدش رفتم پیش آقای صدرالاسلام. گفتم اطلاعات نیروی انتظامی بود. گفتم که آقا مسعود میخوان یه همچین کاری کنن. گفت اصلا حرفا چی؟ گفتم من میدونم دیگه، ما چند روز پیش جلسه داشتیم دارن بین بچه‌ها اسلحه تقسیم میکنن. گفت اصلا امکان نداره. پیش آقای وزیر اطلاعات رفتیم، با آقای یونسی هر کاری کردم. آقای فردود گفت میبرم پیش آقای وزیر اطلاعات کشور به من گفت اینا میخواستن ببینن فضول اون جمع کیه، الان تو اینو من بگی من برم کاری کنم میفهمم تو گفتی. نه اصلا امکان نداره. خلاصه 18 تیر اتفاق افتاد و خب من نرفتم دیگه. من چند روز قبلش علنا دیگه یعنی که گفتن که در اعتراض به روزنامه سلام بود یه روز قبلش و اینا، پس هم اینا برنامه‌ریزی بودن. نه آره نکنید. روزنامه سلام چهارشنبه بسته شد. روزنامه سلام چهارشنبه بسته شد. پنجشنبه اینا تو داخل کوه دانشگاه یک تجمعی گذاشتن که اون تجمع هم مثل الان سیستم موبایل و اینا نبود که به هم دیگه خبر بدید. به قول معروف یه پادزهر باید انجام میشد تا تقیه بچه‌های حزب اللهی با وانت و کامیون از اسلام شهر، از کرج، از شهر ره، نمیدونم از شهر کجا بود، شهر قدس، قلعه حسن خان بود. حاجی بخشی قلعه حسن خان زندگی میکرد اون مقطع. خب این داستان اینا قشنگ حساب شده انجام دادن این کارو. پنجشنبه شب یه تجمع گذاشتن تو داخل خوابگاه کوه دانشگاه. یه سری بچه حزب الله رفتن حمله کردن. فرداش که شد جمعه، شبکه انصار حزب الله روزای جمعه فقط فعال بود. تو نماز جمعه همدیگه رو پیدا میکردن. تو نماز جمعه همه به همدیگه گفتن و اون حمله کذایی که شما میبینید
ظهر یا میشه گفت عصر روز جمعه، یعنی در اصل میشه گفت 19 تیر اتفاق افتاد، 18 تیر اصلا خبری نبود. روز جمعه همه رفتن حمله کردن و من بهشون هم گفته بودم نمیام، ما اصالتا شهریاری هستیم. من رفته بودم خونه یکی از بستگان، خونه خالم دیگه، خونه خالم تو شهریار و همونجا موندم. اون موقع نه بیسیم آنتن میداد و نه موبایل آنتن میداد تو شهریار. تا نزدیکای جمعه هم موندم، غروب جمعه هم موندم. جمعه که اومدم نکته خنده‌دار به همون آقای فرود که نماینده ما بود در وزارت اطلاعات، من اومدم نزدیکای میدون آزادی که شدم، موبایل تازه آنتن میداد. دیدم که آره ایشون شروع کرد من زنگ زدن. گفت کجایی؟ گفتم من میدون آزادی ام. گفت تا الان کجا بودی؟ گفتم شهریار بودم. گفت خودتو برسون هتل مرمر. هتل مرمر جایی بود که ما معمولا اونجا جلسه میذاشتیم. ما دیگه نزدیک انقلاب که شدم فهمیدم وضعیت از چه قرار نرمالی. اومدم و همین بازی‌های همیشگی که نمیدونم بیا یه کاری کنیم ساکتشون کنیم. گفتم شما ساکت چی؟ همتون که میدونستین قضیه چیه. من که بهتون گفتم شروع کردن این داستانا. 19 تیر شبش من اومدم داخل خوابگاه دانشجویان تو کوه دانشگاه. آقای منوچهر محمدی و همه این آدما هم بودن دیگه. الان همه چی عوض شده دیگه. علی افشاری بود، مهدی حجتی بود، همه اونجا شاهد بودن دیگه. و همه منو دیدن شروع کردن داد و بیداد کردن، حمله کردن به من که ببین دوستات چه کار کردن. من به همین منوچهر محمدی گفتم من میخوام بیام صحبت کنم و اینجوری و اینا. اومدم داخل کوه و گفتم که این کار حزب الله و اگه اینا حزب اللهی هم من دیگه حزب اللهی نیستم. فردا شبش هم من بازداشت شدم. این میشه گفت امپیتیری ترین نوع داستانیه که میتونم از یه چیز دیگه خروج خودم بگم. چون مثلا منم تو اون سالا منم دانشجو بودم، البته هیچ شرکتی در این داستان نداشتم، فقط دور مثلا بیننده بودیم. ولی من یادمه که خیلی صحبت کشتار بیشتر یا خیلی دستگیری‌های وسیع‌تر از اینی که بعداً در اومد که مثلا 10 نفر گرفتن یا مثلا 1 نفر کشته شده. واقعا 1 نفر فقط کشته شده در ماجرا 18 تیر؟ حداقل 5 نفرشو من میشناسم. 5 نفر کشته شد. حداقل 5 نفر رو من به اسم میشناسم که کشته شدن. خب بعداً اسمشون هم بدیم که بالاخره و طیف بازداشت شدن وحشتناک بود. شما نکنید جوری بود که مثلا وقتی که منو همون تاریخ بازداشت کردن، منو آورده بودن، اون موقع هنوز زندان توحید باز بود. من اومدم زندان توحید تو انفرالا. الان جمهوری اسلامی خیلی با وقاحت تمام زندان توحیدو که یعنی اسمش همون کمیته مشترک ضد خرابکاری بود، تو سریالا نشون میده. همه دیدن سلولای انفرادی رو. انفرادی زندان توحید 5 نفر توش بودیم. یعنی تو سلولی که من بودم دسته بر قضا من بودم، منوچهر محمدی بود، یک آقای دیگه بود به اسم مهران میر عبدالباقی، یه پسر دیگه بود به نام سیف از همین پان ایرانیستا بود، یا آقای بود به اسم سیف و یه نفر دیگه که فامیلیش یادم نیست. یعنی توی سلول انفرادی ما 5 نفر بودیم. اینقدر حجم بازداشتی ها زیاد بود، یعنی وحشتناک گرفته بودن که بعدها من شنیدم که حتی مثلا تو یه سری از مساجد هم اینا بازداشتگاه کرده بودن. یعنی حجم عظیمی بازداشت شده بود و خیلی هم حتی در بازداشتگاه مثلا سعید زینالزاده الان هنوز معلوم نیست در بازداشتگاه کشته شده، موقع بازداشت کشته شده و چه اتفاقی باشه. یعنی در بازداشتگاه هم خیلی ها میتونن زیر شکنجه کشته شده باشن که آمارش جمهوری اسلامی نداد دیگه. بله. به هر حال سپاسگزارم. من که خیلی راضی هستم از این برنامه و اطلاعاتی که دادی و ازت میخوام یه قولی بگیرم که اگه ممکنه بیا هر هفته با هم داشته باشیم راجع به همین افشاگری‌ها رو یه جای شروع بکنیم، راجع به همین دزدی‌هایی که داره میشه و بتونیم این شبکه رو یه جوری به گوش هم میهنانمون برسونیم و بلکه شاید یه سندی بشه برای آینده. حالا که اپوزیسیون فعالیت مشخصی انجام نمیده متاسفانه، من واقعا این نقدو دارم به اپوزیسیون. نه فعالیت خیلی مشخصی داره انجام میده دیگه. افشین جان همینه دیگه که فعالیتاشون همینه، ساکت میکنن بقیه رو. حالا به هر حال حداقل ما کار خودمون رو انجام بدیم به عنوان یک ایرانی. و گفتی راجع به انگیزه، من خواستم بگم که واقعا همون میهن دوستی، همون ایران دوستی انگیزه هممون که میخوایم کشورمون رو نجات بدیم از اشغال این حکومت دزد فاسدی که
و جنایتکاری که کشور ما رو اشغال کرده. میخوایم کشورمون رو آزاد کنیم و این فکر میکنم که خیلی کار موثری هست افشای این پول، این دزدی هایی که میشه، چون تمام این جنایت ها برای همین دزدی ها انجام میشه، برای همین پول هایی که به جیبشون میره، این همین مهمونی های دبی و لندن و این ور اون وره، یا اون خونه 100 میلیون دلاری که گفتی. سپاسگزارم ازت. اگه صحبت پایانی داری میشنویم. نه من ممنونتم، واقعا ممنون هستم. برنامه خوبی بود و من خودم هم آماده‌ام واقعا. به قول شما همین مورد به مورد بریم جلو و خب خودم به شما حمله بشه تو برنامه. نه مشکلی نداره. مشخص کارمون، میدونی من دیگه کارنامه‌ام دیگه اون روه دیگه، هر کس میخواد میگه. شما هم همینطوره، الان شما خیلی شفاف افشین عزیز ناکن. من الان 21 سال دارم علیه جمهوری اسلامی میگم و فکر میکردم که همینه. واقعا توی این 1 سال اخیر من اصلا صحنه‌هایی دیدم که بعضی موقع میگم شما ناکنید. مثلا من 100 بار راجع به قاضی مرتضوی نوشتم، من 100 بار راجع به مثلا محمد ولی مثلا 1 بار بیایم راجع مثلا یه دزدی که مثلا توی دبی هست و این آدم مثلا داره دزدی میکنه و به قول خودش هنرمند انقلاب شیر و خورشید هم هست، منو تو یوتیوب گزارش میکنن، منو نم تو همه راه ها هم بلدن، ابیوز در اینستاگرام شدم، نمیدونم به هم اونجا. و من بعضی موقع میگم بابا سعد و احمد به مسئولین جمهوری اسلامی هرچی فوشیشون میدی کاری ندارن. اینا اصلا وحشتناکن. یعنی اصلا ما با یه چیز عجیب و غریبی طرفیم که هم دست دارن در اپوزیسیون، هم راه های ریپورت و گزارش رو بلدن، هم میدونن مثلا به متا چی بگن، به اینستاگرام، به یوتیوب چی باید بگن، برن شکایت بکنن و حرفشون هم همینه، ما از فعالین انقلاب شیر و خورشید هستیم. بله. یعنی یه چیز عجیب، دنیای عجیبی پیش روی من توی این یک سال طبیعیه. میدونی چرا؟ چون اونی که جمهوری اسلامی تکلیفش معلومه، بالاخره جمهوری اسلامی مشخصه که چیه، ولی اون کسی که نقاب داره و شما نقاب اونو داری میزنی کنار، اونجا به حال نقابه کلی پول خرج شده، کلی دقیقاً کار شده رو، شما داری این نقاب میزنی کنار، یعنی همه اون پولا سوخت میشه و این همه حمله و اینا. خیلی من فکر میکنم که بیشتر از اون چیزی که من تجربه کردم این نیستش که فقط اون یه نفر داره حمله میکنه به شما، دقیقاً یک تیمی دارن، اینا همه جام هستن. تمام این شبکه‌های اجتماعی، هم یوتیوب هم متا، اینا یه سری شرکت‌های جانبی دارن که اینجور کاراشون انجام میدن و اینها تو اون شرکت‌ها بعضیشون اصلا مال عوامل جمهوری اسلامی هست. در این حد مثلا من یه مثال آخر بزنم. بله. یک فردی هست به اسم مهدی کیهانفر در دبی. بله. این آقای مهدی کیهانفر داره پول بخشی از سپاه پاسداران رو با خرید ماشین میشوره. یعنی پول نفت قاچاق سپاه پاسداران که اسمش هم گذاشتن صندوق بازنشستگی سپاه پاسداران، پولش میره تو جیب مهدی کیهانفر. مهدی کیهانفر خودروی لوکس میخره، مثلا نه موتسانگ و لامبورگینی و اینا تو دبی میخره، اینو میفرسته خودرو رو، چون پول نمیتونن بفرستن دیگه، ماشین رو میفرستن داخل کشور. من راجع به این آقا مطلب نوشتم، برای مدت 45 روز صفحه اینستاگرام من بسته شد. یک دوستان عزیزی داریم آرتیکل 19 اینا یک نهاد حقوق بشری هستن. من به اونا گفتم ما صحبت میکنیم، لابی میکنیم با اینستاگرام صفحه شما باز بشه. من الان به شما بگم حدس بزن، حدس 200 هم نمیده که چه کسی نامه داده به اینستاگرام که صفحه منو ببندن. شرکت اورال. شرکت اورال، همین که لوازم آرایشی اینو داره. لوازم آرایشی، ایمیلش هست، من تو صفحه خودم هم گذاشتم. شما چجوری میتونی اورال و سپاه و مهدی کیهانفر رو با هم دیگه ربط بدی؟ اصلا واقعا محیرالعقوله که اینستاگرام به من گفتش که شرکت اورال گفته نقض کپی رایت کردی. من گفتم آخه اصلا من نه ویدیویی گذاشتم نه کاری کردم. گفت چرا شما به این کار کردی و صفحت بسته شده و این دوستانمون تو آرتیکل 19 گفتم ما باز میکنیم. یعنی الان نامه رسمی اورال رو من دارم
که تو نقض کپی رایت کردی. نقض کپی رایتشون چیه؟ مهدی کیهانفر پولشور سپاه در دبیه. این شبکه عجیبیه، اصلا نمیتونیم بفهمیم چیه، هر چقدر هم که راجبش حرف بزنیم. خیلی جالبه واقعا، چی بگم، عجیبه. سپاسگزار از وقتی که گذاشتی و تا برنامه بعد. امیدوارم که به زودی برنامه بعدی با هم دیگه داشته باشیم راجع به همین افشاگری ها و ممنون از حضور در برنامه. بدرود. زنده باشی. قربانت. منم متشکرم وقتی که در اختیارم گذاشتی. بدرود.